ارمنستان کشوریه که به سرعت محبوبیت پیدا میکنه. کشوری کوچیک اما جذاب که داره تاریخ غنیه. ویدیو امروز 10 مکان برتریه که وقتی به ارمنستان سفر میکنید باید ازش دیدن کنید. کلیسای جامع زوارتنوس در اواسط قرن هفتم پس از میلاد ساخته شده و تا پایان سده دهم میلادی پابرجا بود. کلیسای جامع تو عرض 300 سال ویران شد. ویرانه‌های زوارتنوس زمانی که تو ابتدای سده 20 میلادی کشف شد زیر خاک باقی موند. راهنمای ما ساخت کلیسای جامع رو توصیف میکنه و توضیح میده که وزن سنگین سطوح بالایی باید تو فروپاشیش نقش داشته باشن. و میرسیم به ساعت آفتابی. وقتی که شاخر تو سوراخ مرکزیش قرار میدیم سایش زمان دقیق امروز رو به همون نشون میده. گوریس در جنوب شرقی کشور در دره رود گوریس واقع شده و مکانی فوق‌العاده برای بازدیده. آثار تاریخی و فرهنگی بسیار جذابی برای دیدن داره. ساختمان‌های سنگی باستانی، موزه باستان شناسی، گالری هنری، کلیسای خیره کننده که قدمتش به قرن 4 برمیگرده و درون تپه‌ها غارهای دستسازی دیده میشه که در قدیم مسکونی بوده. گوریس شهری دوست داشتنی و آرومه که میتونید چند روزی رو توش سپری کنید. این صومعه شگفت‌انگیز قرن 13 که توسط دیواره‌های صخره‌ای متمایل به قرمز احاطه شده، یکی از محبوب ترین مقاصد گردشگری تو کشوره. شهرت صومعه نوراوانک به این دلیله که این بنا 2 طبقه است و بعد از پله‌های سنگی بسیار باریکی که تو امتداد دیوار بیرونی کلیساست بالا بری. این پله‌ها به قدری باریکه که همه جرأت بالا رفتن از این پله‌ها رو ندارن. این صومعه با شکوه و زیبا تو تنگه رودخونه آرپا واقع شده و ترکیب این صومعه با این تنگه منظره بسیار چشم نواز به وجود آورده. بنابراین پیاده روی تو تنگه تجربه فوق‌العاده است. این صومعه با شکوه قرن 19 حوالی ارمنی تو لبه تنگه عمیق تو قسمت جنوب شرقی ایروان واقع شده. همچنین میتونید سوار طولانی ترین تلکابین بدون توقف دنیا بشید و از منظره بی‌نظیر دیدن کنید. یکی از نقاط مورد علاقه من تو این کشور دهکده قاری خنزورسکه. زمین هموار بسیار کمی تو این بخش از ارمنستان وجود داره. بنابراین مردم باستانی که تو اونجا زندگی میکنن غارهایی رو تو دامنه تپه حفر کردن. از تنگه‌ای که قبلا محل غارهای طبیعی بود ساکنان از سیستمی از طناب و نردبون برای حرکت استفاده میکنن. روستای غار به دلیل ظاهر مناسب فردش گاهی اوقات به عنوان کاپادوکیای ارمنستان هم شناخته میشه. سفر به ارمنستان بدون دیدن این سکونتگاه باستانی کامل نیست. دیلیجان شهری در استان تاوش تو شمال ارمنستان مناظر خیره کننده رو تو خودش جای داده که هقارتسین یکی از جالب ترین اونهاست. دیلیجان به عنوان سوئیس کوچیک یا سوئیس ارمنی هم شناخته میشه. صومعه گغار که نام خودش از سرنیزه مقدسی که مسیح تو زمان مصلوب شدن به وسیله اون مجروح شده گرفته. نیزه تو کلیسا نگهداری می شده اما الان تو خزانه مقدس تو کلیسای اچمیادزین قرار داره. صومعه تو سده 4 میلادی توسط گریگور روشنگر تو محل چشمه مقدس داخل غار بنا شد. پس زمینه زیبای صومعه واقعا با شکوهه.
دریاچه سوان بزرگترین دریاچه قفقاز و از بزرگترین دریاچه‌های کوهستانی آب شیرین تو جهانه و یه مکان محبوب برای تعطیلات که داره گزینه‌های تفریحی فوق‌العاده است. تو سواحل زیبای اون صومعه‌ها و کلیساهای باستانی مثل ساوانا، هراوانک وجود داره. ساخت و ساز این صومعه‌ها بین سده 9 تا 12 میلادی انجام گرفته. معبد گارنی فاصله چندانی با پایتخت نداره. یه معبد کلاسیک هلنستیکه که تو نگاه باستانشناسان بی‌شباهت به معبد پارتنون یونان نیست. این معبد به میترا خدای محبوب تو خاور نزدیک که الهه حامی امپراتوری روم تو دوره قبل از مسیحیت شد وقف شده بود. تصویر بیرونی معبد سالیان زیادی به عنوان نماد تاریخی ارمنستان روی اسکناس این کشور مورد استفاده قرار می گرفت. ایروان یکی از قدیمی ترین شهرهای جهان در دامنه کوه آرارات و بر کنارنه رود هرازان بنا شده. قدمتش به قرن 8 پیش از میلاد برمیگرده. ایروان توسط یونسکو به عنوان پایتخت جهانی کتاب تو سال 2012 انتخاب شد. مکانهای زیادی توی ایروان برای گردشگرها جذابیت داره که میتونیم به فواره رقصان میدون جمهوری، خونه اپرا و مجموعه کاسکاد اشاره کنیم. از بازار ورنیساژ دیدن کنید تا هنرهای دستی و جواهرات باور نکردنی رو پیدا کنید و وقتی که گرسنه شدید به بازار گون برید که مکانی شگفت انگیزه و برای دیدن فرهنگ و هنر ارمنی از موزه فرش مگری هم دیدن کنید.